سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما تو این ویدیو قراره که بریم به یکی از فروشگاه‌های مواد غذایی توی تهران و ببینیم که با بودجه $20 در ایران چه مواد غذایی رو میتونیم بخریم. الان هم در ایران مال هستیم، بزرگترین مرکز خرید جهان، و قراره که بریم به فروشگاه مواد غذایی ایران مال. پس پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. خب ما الان اومدیم داخل فروشگاه. $20 تقریبا به تومن، اگه بخوایم هر دلار رو 60,000 تومن در نظر بگیریم، 59.60 میشه حدود 1,200,000 تومن. ما میتونیم 1,200,000 تومن خرید کنیم. این ویدیو هم خیلی به درد مخاطبای در واقع غیر ایرانیمون و کسایی که مدت‌ها ایران نیستن میخوره. اول یه چایی بگیریم. این چای قیمتش 200,000 تومنه که اگه اشتباه نکنم تقریبا $3.30 میشه قیمت چایی. سعی میکنیم که در واقع مواد غذایی تقریبا ضروری رو بگیریم. یه روغن هم که خب واجبه برای آشپزی، 65,000 تومن قیمتش، میشه تقریبا $1.10. برنج هم که از ضروریات هستش. خب برنج تو بسته‌های 5 کیلویی 10 کیلویی اینا به فروش میره. حالا ما قیمت 1 کیلو برنج رو اینجا بهتون میگیم. تقریبا قیمت 1 کیلو برنج بین 80 تا 100,000 تومنه. حالا ما 100,000 تومن یه برنج خوب در نظر میگیریم و 100,000 تومن یا $1.70 هم برای برنج کنار میذاریم و برنج رو میگیریم. این ویدیو همونطور که بهتون گفتم، چون ما 80% مخاطبامون ایرانی نیستن، خیلی میتونه کمک کنه برای اینکه حالا کسایی که میخوان به ایران سفر کنن بدونن تقریبا قیمت‌ها چقدره. ایرانی‌هایی که مدت‌ها هست ایران نیستن هم به دردشون میخوره که از حالا قیمت‌ها تو ایران باخبر بشن. من سعی میکنم چیزای واجب رو بگیرم قیمتشو. یه دستمال کاغذی قیمتش 28,000 تومنه، میشه تقریبا 40 سنت. یه دستمال کاغذی هم بر میداریم و 40 سنت هم از $20 در واقع کم میشه. دوستان به نظرم یه تونه ماهی هم ور داریم، قیمتش همونطور که دارید میبینید اون بالا 87,000 تومنه که میشه حدود $1.50. اینجا قسمت رب گوجه فرنگیه. خب خیلی برندها و انواع مختلف داره. تقریبا فهم قیمتش یکیه. ما این رو ور می‌داریم، قیمتش 60,000 تومنه که میشه حدود $1.
حتما به ما بگید که قیمت این محصولاتی که داریم انتخاب میکنیم توی کشورتون، توی شهری که زندگی میکنید تقریبا چقدر. خیلی میتونه مفید باشه برای کسایی که کامنت ها رو میخونن. یه ماکارونی هم انتخاب کنیم 500 گرم، قیمتش 23,000 تومنه، میشه حدود 40 سنت حدوده. یه سس هم داریم، سس فرانسوی، قیمتش 53,000 تومنه، میشه حدود 80 سنت. یه آب معدنی هم من برمیدارم، یه آب معدنی 6 تایی، قیمتش 57,000 تومنه، اون بالا نوشته. تقریبا میشه حدوداً 90 سنت، نزدیک به $1. اینم دارم. ما تا الان یه تقریبا 616,000 تومن در واقع هزینه کردیم. تقریبا $10 از $20 با این محصولاتی که گرفتیم رفتش. حالا مونده که $10 دیگه هم بریم بگیریم. یه ماست هم به نظرم برداریم خوبه. خب انواع ماست ها اینجا زیاده. یه ماست سبزیجات برمیدارم، قیمتش 50,000 تومنه، میشه حدود 80 سنت. اینم برمیداریم. حالا که ماست برداشتیم یه پنیرم برداریم خوبه. دیگه الان تو بازار کلی انواع پنیر هست، انتخاب سخته. اون که همیشه تقریبا بیشتر برداریم این پنیر خوبیه، قیمتش هم 53,000 تومنه، میشه حدود 80 سنت. یه شیر انتخاب کنیم. این شیر کمچرب قیمتش 40,000 تومانه با تخفیف، میشه حدود 60 سنت. اینجا هم قسمت میوه ها هستش. حالا میوه نمیخوام الان برداریم، اما قیمت ها رو بهتون نشون بدم دستتون بیاد. ببین قیمت موز تقریبا 90,000 تومنه و آناناس هم کیلوی 227,000 تومنه. برم قسمت نونها، یه نون توستم بردارم و ببینیم که قیمتش چقدره. این نون توست قیمتش 61,000 تومنه، میشه همون حدود $1. یکی از استفاده های خب زیادی که در طول ماه داریم مرغ هستش. اینجا من بسته مرغ، حالا خیلی شلوغه، یه بسته مرغم اینجا دارم ور میدارم، حالا شاید قیمتش مشخص نباشه. 160,000 تومان قیمت مرغ هستش. الانم که ما مرغو گرفتیم تقریبا 1,037,000 تومان تا الان خرج کردیم، حدود $17 خرج کردیم و $3 مونده که ببینیم با $3 چی میتونیم بخریم. اومدیم یه دونه تخم مرغ هم برداریم. تخم مرغ در واقع 9 تایی، قیمتش هم 51,000 تومنه، 51,300. ما یه تخم مرغ هم برمی‌داریم. اومدیم قسمت حبوبات، ببینیم که چه حبوباتی رو میتونیم با 100,000 تومان تقریبا 110,000 تومان بخریم.
که بشه در واقع $20 تکمیل بشه. اون چیزی که لازم داریم یه عدس، ببینم قیمتش چنده. این عدس قیمتش حدود 115,000 تومنه. در واقع ما 1,200,000 تومنمون تکمیل شد، یعنی $20 رو خریدیم. بریم ببینیم که چیا با این $20 تونستیم بگیریم. ما با این $20 همونطور که توی ویدیو دیدید تونستیم یه چایی، روغن، برنج، دستمال کاغذی، تن ماهی، رب گوجه فرنگی و ماکارونی، یه سس، آب معدنی 6 تایی، ماست، پنیر، نون تست و مرغ و تخم مرغ و عدس بخریم که در واقع اینها رو هم دیگه شد تقریباً $20 یا 1,200,000 تومان. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما نظرتون رو به ما راجع به قیمت‌ها تو قسمت کامنت ها به ما بگید که با $20 در واقع چه چیزایی میتونید تو کشورتون یا شهری که الان دارین زندگی میکنید بخرید و اصلا کلا این موادی که ما الان خریدیم تقریبا چقدر توی شهر یا کشورتون هزینه باید بدید راجع به این محصولاتی که الان خریدیم. مثل همیشه هم براتون آرزوی موفقیت و سلامتی داریم. مواظب خودتون هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.